ای تو روح و روانم، یادت آرام جانم، با غم دوری تو تا کی زنده بمانم. مانده ام مولا محزون و خسته، چشمم به راحت در خون نشسته. الاجل مولا مولا مولا، الاجل مولا مولا مولا. کنج این غربت غم، گریم بر حال زارم، تشنه ام بر نگاهت، در راحت جان سپارم. ای آرزوی خوبان عالم، حسن تو حسن حضرت خاتم. الاجل مولا مولا مولا، الاجل مولا مولا مولا. اشکم روی دو دیده، ای آخرین سپیده، یاس خوشبوی نرگس، وقت دعا رسیده. دیده به راهم ای گل طاها، چشم انتظارم یوسف زهرا. الاجل مولا مولا مولا، الاجل مولا مولا مولا، الاجل مولا مولا. العجل مولا، العجل آقا. در ظهور تعجیل کن یوسف زهرا. امام عسکری علیه السلام شرط رهایی از هلاکت و گمراهی در زمان غیبت فرزندشون رو دو چیز دونستن: یکی ثبات بر امامت اون بزرگوار و دیگری دعای بر تعجیل فرج، که البته عملی شدن هر دوی اینها بسته به توفیق الهی.